السلام علیکم دوستا. امیدوارم که تامزی غیتای روز بسیار خوب تیر کرده باشین. ما یک دنه طنز از طنزنویسی بسیار مشهوری پاکستان آقای مشتاق احمد یوسفی بسیار مقبول طنز نوشته مونه. یک طنز بسیار خوب شی امروز برای شما اردم. طنز همیشه ای طرح نه؟ تعریف طنز چیه؟ طنز مگه یک طرح نوشته ہے که بلی خامی ها، بلی عیب های جامعه، بلی عیب های خود آدم را خنده دلجی کنه. او رقم بگه که آدم بجای ازی که قار آدم باید عیب خربو فهمه و اصلاح شنه. طنز فقط بلده ازیه که خود آدم بلی خوب عیب خو، بلی امزو خرابی خو، بلی امزو خامی خو، بلی امزو بدی خو خنده کده امور اصلاح کنه. تا جایی که ما بلادم دیگه مشتاق احمد یوسفی بگه که در یک ٹرین، در یک قطار مردم دیگه تخته سفر پاکستان همیشه همیتره، هندوستان ازی بدتر، بنگله دیش ازی بدتر. دیگه مردم سفر ادامه داره جاریه دیگه ډاکو ډوک دا ټرین درو قطار درو مورا یک مرتکه درو سنی خاتو سیلنا هر دفعه که چیم شي روخ مشه مسخندینه هر دفعه که اردو قد خاتو چیم ده چیم مشه مسخندینه اگر چی دوار بار سن خاتو توغنه چهارم دفعه که مسخندینه بس خاتو مگه ولا ای خنده تو مرا تر مجبور کده که اردی باید یک ملاقات کنی. ملاقات از موز تو بیخی واجب شده. مرتکه دیگه خوشحالی بیخی دل چه خوش میشه بیخی ملل شما جین میگره کبو کی بات کندش نه از خوشحالی بس مگه کئی ملاقات کنی دا کجا ملاقات کنی از بس کی بے صبره. خاتو یک دنه کارتی ویزیت نیه همو کارت کی همو ویزیتینگ کارت مو دا کوئٹا مو شمو خبر نیم کارتی چیز مگین بلی بزو که آدرس مادرس یادم نوشته ہے ایگو کس رمیدم یعنی آدرس ما یعنی شماره تلفن ما ایمیل ما امور تاویل چی منا مگا که ما دکتر دندویم دا یک ملاقات خونم شد چندین ملاقات کی کنی بخیره دندون تو هم زرد شده بخی سیاه شده سیاه البته دو دنه دندون یاریه تو بخی کریم خورده اما تر دل بلن آدم را دیگه یک سه چار دفعه که قد از ما ملاقات کردی بخیره دندون تو را ما قابل ازی جورنم که قدیگو کس دیگه کر مسخنده کنی و دل بلن نشنه